یا بقیت الله. اینجا آمدن زیر بغل امیرالمؤمنین رو گرفتن، با احترام به خانه بردن، عزیزانش دور بسترش جمع شدن. ولی صلی الله علیک یا ابا عبدالله، شب زیارت مخصوص سید الشهدا، صلی الله علیک یا ابا عبدالله، صلی الله علیک یا ابا عبدالله. وقتی تیر سشو به کارو تمام کرد، دیگه نتونست رو اسب بماند. بسم الله و بالله و فی سبیل الله، از اسب رو زمین آمد. هرچه نگاه کرد کسی نبود کمکش کنه، سرشو به دامن بگیرد، خاکای گرم کربلا رو جمع کرد، صورت رو خاک. الهی رضم به قضائک، تسلیما لامرک. دیگه توان دفاع از خودش رو نداشت، کسی نبود کمکش کنه. از همه طرف محاصرش کردن، فرقتون به سیوف و فرقتون به رمام و فرقتون بالخشب والعصایا. حتی ناتوانا پیرمردها با چوب دستی و عصا به طرف قتلگاه حمله کرده بودن. تنها خواهرش و اهل حرم بودن، از بالای تل زینبیه می دویدن. امام حسین فرمود خواهرم برگرد، اهل حرم رو برگردان. فرمان امام بی هم برگشت. امام حسین تنها مان با یک بیابان دشمن. ناگهان بی زینب دید زمین میلرزه، آسمان تیره شده. آمد محضر امام سجاد، پسر برادرم چه اتفاق افتاده؟ فرمودم جان دامن خیمه رو بالا بزن. سری به نیزه بلند است در برابر زینب، خدا کند که نباشد سر برادر زینب. قرآن ها را آماده کنیم، قرآن ها رو مقابل رو باز کنید. انشاءالله میخوایم خدا رو به قرآن و اهل بیت سوگند بدیم. خدایا اگه شفاعی بهتر از اهل بیت و قرآن سراغ داشتیم، اونها رو بین خودمون و تو قرار میدادیم. شب قدر به احترام قرآنت، به احترام اهل بیت از ما دستگیری کن. اللهم انی اسألک بکتابک المنزل و ما فیه و فی اسمک الاکبر
و اسماؤک الحسنا و ما یخاف و یرجا ان تجعلنی من اتقائک من النار. فرمودن حاجتهای خودتون را از خدای متعال بخواهید. من دقیقه سکوت میکنم. صدر حاجاتمون ظهور امام زمان، پیروزی اسلام، پیروزی شیعیان و دوستان اهل بیت در هر کجای عالم که هستند، رفع خطر از مسلمین، از دوستان اهل بیت، نابودی دشمنان اسلام، امریکا و انگلیس و اسرائیل و لشکر شیطانی داعش و وهابیت و دیگران. الهی به محمد و آل محمد در ظهور امام زمان تعجیل بفرما. اسلام و مسلمین رو در پناهش محفوظ بدار. خطرات دشمنان اسلام رو به خودشون برگردان. شیعیان حضرت رو در هر کجای عالم هستند به پیروزی نهایی نائل بفرما. خدمتگزاران به حضرت، زعما و مراجع شیعه، لا سیما رهبر بزرگوار انقلاب اسلامی، در کنف حمایت امام زمان محفوظ بدار. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. حضرت نیازی به دعای ما نداره، ولی دعای ما انجام وظیفه است. اگه ما برای حضرت دعا کنیم، ملائکه برا ما دعا میکنن، حضرت برا ما دعا میکنه انشاءالله. اللهم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیه و علی آبائه فی هذه الساعه و فی کل ساعه ولیا و حافظا و قائدا و ناصرا و دلیلا و عینا حتی تسکنهم ارضک طوعا و تمتعوا فیها طویلا و هب لنا رأفته و رحمته و دعاه و خیره. یا بقیت الله، خوشا به حال اونایی که یه ماه رمضان، رجب، شعبان خودشون آماده کردن، امشب از مهمانهای خاص شما هستند. درهای شب قدر بروشون باز شده، ولی یا بقیت الله مثل من زمین خورده ای پشت در خانه تو ایستادم. همه امیدم به اینه شما دستتو بالا ببری، محضر خدای متعال یه جمله برا من دعا کنی. خدای متعال من گناهکار زمین خوردرم امشب بپذیره، بارم و برداره. میخواستم ببینمت اما نمی شود، با این همه جدایی دلها نمی شود. یا بقیت الله چجوری میشه این خلا عظیم و پر کرد؟ دل من پر از محبت دنیاست، چجوری میتونم به تو راه پیدا کنم؟ امشب شما دعا کن خدا محبت دنیا را از دل من بیرون کنه تا بتوانم به خانه تو راه پیدا کنم. میخواستم کنار تو باشم تمام اما گناه از بر من پا نمی شود. تو پاکی لا یمسه الا المطهرون. چجوری من با این همه آلودگیم طمع نزدیکی به تو رو داشته باشم؟
خودت دعا کن خدا منو در دریای ولایت شما شستشو بده، امشب پاک بشم یا بقیت الله. میخواستم به سوی تو یک شب سفر کنم، اما چه حیف یکه و تنها نمیشود. خدایا مگه تو دست من رو بگیری امشب منو به ولیت امام زمان گره بزنی یا بقیت الله. تعجیل کن وگرنه که از دست میروم یا بقیت الله. شیطان و نفس منتظر نشستن من دست خالی از منزل تو بیرون برم، من از دست خالی از شب قدر بیرون برم. تعجیل کن وگرنه که از دست میروم، این کارها به صبر و مدارا نمی شود یا بقیت الله. درست دیر آمدم اما چشمم به کرم توست، به خوبها عطا میکنی گوارانشون باد. گناهکار سیاه روی مثل من هم چشم طمعش به دست کرم توست یا بقیت الله.